ای خدای مهربانم، جمعه را آفریدی تا دلهایمان به یاد تو تازه شود، تا جانمان از غبار هفته پاک گردد و روحمان در نسیم دعا آرام گیرد. پروردگارا، در این روز جمعه دل خسته‌ام را به تو می سپارم، تمام قصه هایم را به تو می گویم و امیدم را در دستان بیکران تو می گذارم. ای یار همیشه حاضر، مرا در دریای رحمتت غرق کن، از تاریکی شک و ترس رها کن و به نور یقین و آرامش نزدیکترم گردان. خدایا، اگر دلم شکسته است تو مرهمش باش، اگر راهم گم شده است تو چراغ هدایتش باش، و اگر جانم خسته است تو تکیه‌گاه ابدیش باش. جمعه ها یادآور عهدهای ناتمام است، یاد دلی که منتظر وصال توست و اشکی که جز برای تو جاری نمی شود. پروردگار من، در این روز با عظمت به همه عزیزانم سلامتی، برکت و آرامش عطا کن و دلهایشان را به نور عشق خود روشن بدار. آمین یا رب العالمین.